درود به شما دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من پرستش هستم و قراره توی این آموزش بهتون این کوله پشتی خوشگل رو یاد بدم. بافتش خیلی راحت و آسونه. من که خودم عاشقش شدم و اینو واسه خودم بافتم. مطمئنم شما هم از بافتش لذت میبرید. من این کیف رو با مکرمه بافتم. شما با هر نخی که دوست داشته باشید میتونید این کیف رو ببافید. قبل از هر چیزی ازتون میخوام اگر تا حالا عضو کانالمون نشدین حتما از دکمه پایین ویدیو عضو کانال بشین تا آموزش‌های جدید رو از دست ندید. مثل همیشه متریال رو بهتون معرفی میکنم. من از مکرمه 5 سوزنه استفاده کردم. همونطور که گفتم شما میتونید از هر نخی که دوست دارین استفاده کنید. برای بافت این کیف حدودا من از 680 گرم مکرمه استفاده کردم. رنگی که من استفاده می کنم رنگ صورتی پاستلی هستش و جنس نخ من مکرمه پلی استر هست. برای بافت بدنه از قلاب شماره 6 یا شماره 10 تولیپ استفاده می کنم. از قفل طلایی استفاده می کنم. قفل من به این شکل هستش. اندازه قفل من حدوداً 4 سانتی متر هست. از حلقه های آسان بازشو استفاده می کنم. 2 تا سایز متوسط. رنگ که استفاده کردم رنگ طلایی هستش. سایز حلقه های من حدوداً 3 سانتی متر هست. و همچنین از یک سایز بزرگترم استفاده می کنم برای قسمت بالای کیفم که حالت دستگیره داشته باشه. سایزش حدوداً 4 سانتی متر هست. برای شروع حدوداً 5 سانتی متر از نخ رو اضافه میذارم و نخ بلندتر و دور نخ کوچیکتر میپیچونم تا بتونم شروع کنم به بافت زنجیره ها. من اینجا 14 تا زنجیره میزنم. بعد از اینکه زنجیره هامو تکمیل کردم شروع می کنم از گره زنجیره دوم. قلابو از پشت وارد می کنم و یک دونه پایه کوتاه می زنم. ما اینجا باید 12 تا پایه کوتاه بزنیم. حتما بشمارین تا زمانی که 12 تا پایه کوتاه بشه این کار رو ادامه بدید. خب تا اینجا من 12 تا پایه کوتاه هم رو تکمیل کردم. نکته مهمی که هستش اینه که همه پایه هاتون رو یک دست و یک اندازه ببافین. آخرین زنجیره‌ای که وجود داره من قلاب رو وارد میکنم و 3 تا پایه کوتاه این قسمت میبافم. بعد از اینکه 3 تا پایه کوتاه هامو زدم نوبت به این میرسه که زنجیره هایی که وجود داره تا 12 تا پایه کوتاه اونا رو تکمیل کنم.
از اولین زنجیره‌ای که میبینم قلاب رو ازش وارد میکنم و یک دونه پای کوتاه میزنم. بافتم رو تکمیل میکنم و تا 12 تا پای کوتاه بافتم رو ادامه میدم. خب تا اینجا من بافتم رو تکمیل کردم و 12 تا پای کوتاه هم رو زدم. مثل قسمت اول اینجا هم ما باید از داخل زنجیره آخری که وجود داره 3 تا پایه کوتاه ببافیم. حتما دقت کنید که اندازه پایه هاتون یک دست باشه. بعد از اینکه پایه هامو تکمیل کردم باید این رج رو ببندم. از اولین زنجیره که میبینم قلاب رو وارد میکنم، حلقه نخ رو به داخل بافت میبرم، نخ رو میکشم تا خط اتصال زیاد مشخص نباشه. از زیر خط اتصال قلاب رو وارد میکنم، از داخل حلقه قلاب وارد میشه، نخ میگیرم و یک دونه زنجیره میبافم. بافتم و ادامه میدم و 11 تا پایه کوتاه میبافم. خب بافتم و تکمیل کردم. 11 تا پایه کوتاه هم رو بافتم. نکته‌ای که وجود داره اینجا ما 3 تا پایه کوتاه داریم که توی رج قبلی اونا رو بافتیم. حالا باید زیر هر کدومشو 2 تا پایه کوتاه بزنیم که به عبارتی میشه کلاً 6 تا پایه کوتاه. من زیر هر کدوم از زنجیره ها رو 2 تا پایه کوتاه میبافم. من اینجا پایه هامو تکمیل کردم. الان نوبت میرسه به این که زیر هر کدوم از زنجیره ها رو یک دونه پایه کوتاه ببافیم. قلاب رو وارد میکنم و از زیر هر کدوم از زنجیره ها یک دونه پایه کوتاه میزنم. 12 تا پایه کوتاه هم رو تکمیل میکنم تا دوباره برسم به قسمت بعدی بافت کفیم. 12 تا پایه کوتاه من تکمیل شد. دوباره اینجا زیر هر کدوم از زنجیره ها رو باید 2 تا پایه کوتاه ببافیم. بافتم رو تکمیل کردم. مثل قسمت اول دوباره قلاب رو وارد میکنم، از زیر زنجیره اول حلقه نخ رو به سمت داخل میکشم و اتصال میزنم. بعد از اینکه اتصالم رو تکمیل کردم یک دونه زنجیره میزنم. بعد از اینکه یک دونه زنجیرم رو زدم شروع می کنم زیر هر کدوم از زنجیره ها رو یک دونه پایه کوتاه می بافم. این کار رو تا 11 تا پایه کوتاه ادامه میدم. خب من 11 تا پایه‌مو رو بافتم. الان میرسم به قسمت هلالی کفیم که میخواد حالت بیضی بگیره. همطور که میبینید من 3 تا علامت زدم. قسمت هایی که حالت قرمز رنگ داره اونجا باید ما 2 تا پایه کوتاه ببافیم. اولی رو که مار بافت پایه کوتاه ساده‌مون هست من تک میزنم. بعدی رو که علامت داره من 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. زنجیره بعدی علامت نداره پس من یک دونه پایه کوتاه میبافم. زنجیره بعدی علامت داره پس من 2 تا پایه کوتاه میبافم.
زنجیره بعدی علامت نداره، من یک دونه پای کوتاه میزنم. و زنجیره بعدی که علامت داره من 2 تا پای کوتاه میبافم. حتما برای پایه هاتون شمارش داشته باشین که اشتباه نباشه. بعد از این قسمت من دوباره شروع میکنم به بافت 13 تا پایه کوتاه. پایه هامو تکمیل کردم. دوباره میرسم به قسمت هلالی کفیم که حالت بیضی میخواد بگیره. دوباره 3 تا جا رو من علامت زدم. مثل قسمت اول جاهایی که علامت داره رو من 2 تا پایه کوتاه میزنم. 1 2 بعدی علامت نداره، 1 دونه پای کوتاه میبافم. زنجیره بعدی 2 تا پای کوتاه، 1 و 2. زنجیره بعدی علامت نداره، 1 دونه پای کوتاه میبافم. حتما شمارش داشته باشین که اشتباه نبافید. و آخرین زنجیره رو من 2 تا پای کوتاه میبافم. به این صورت که میبینید مثل قسمت قبلی یکسان شد و تعداد پایه هامون برابره. 1 دونه زنجیره اضافه میاد که من اون 1 دونه زنجیره رو 1 دونه پای کوتاه زیرش میزنم. اتصالم رو انجام میدم مثل قسمت های دیگه. بعد از اینکه اتصالم رو تکمیل کردم 1 دونه زنجیره میزنم. بعد از اینکه 1 دونه زنجیرم رو زدم 13 تا پای کوتاه میبافم. پایه هامو تکمیل کردم. دوباره میرسم به قسمت هلالی که میخواد حالت بیضی بگیره. جاهایی که علامت زدم باید 2 تا پای کوتاه بافته بشه و جاهایی که علامت نداره دوباره تک بافته میشه. بعد از تکمیل پایه هام شروع می کنم به بافت 14 تا پای کوتاه تک و معمولی. چهارده تا پایم رو بافتم. دوباره رسیدم به قسمت هلالی برای بافت کفی بیضی. قسمت هایی که با رنگ قرمز علامت زدم دوباره 2 تایی بافته میشه و قسمت هایی که علامت نداره همه تک بافته میشه. بافتم رو تکمیل میکنم. پایه هامو تکمیل کردم. همطور که میبینید مثل قسمت اول بافته شده و دقیقاً شبیه هم دیگه است. دوباره اتصال میزنم اینجا.
بعد از اینکه اتصالم رو زدم یک دونه زنجیره میزنم. بعد از اینکه یک دونه زنجیرم رو بافتم دوباره شروع میکنم به بافت 11 تا پای کوتاه تکی. همطور که میبینید من بافتم رو تکمیل کردم. دوباره علامت گذاری کردم. قسمت هایی که با علامت قرمز براتون نشونه گذاشتم 2 تا پای کوتاه باید بافته بشه. قسمت هایی که علامت نداره تک باید بافته بشه. بافتم رو تا اینجا تکمیل میکنم. قسمت هلالی کفیم رو بافتم کامل شد. حالا نوبت به این میرسه که من دوباره 15 تا پای کوتاه تکی ببافم تا برسم به قسمت هلالی دوم. پونزده تا پای کوتاه هم رو تکمیل کردم. رسیدم به قسمت هلالی دوم. دوباره علامت گذاری کردم. مثل قسمت هلالی اول بافتم رو تکمیل میکنم و قسمت هایی که قرمز هستش رو 2 تا پای کوتاه میبافم. خب تا اینجا بافت کفی من تقریبا دیگه تموم شده. از رج بعدی دیگه قرار نیست دونه ای اضافه بشه. نکته مهم که وجود داره اینه که اگر که شما هم مثل من این نخو پنهان نکردین حتما توی بافتتون پنهان کنین و انتهاشو اگر که مثل من با مکرمه دارین کار میکنید بسوزونید که به داخل کارتون بچسبه و کفیتون باز نشه. اندازه کفی بیضی من تا الان حدوداً 25 سانتی متر هستش. از این ردیف به بعد که من میخوام جدید ببافم دیگه ما پایه رو افزایش نمیدیم و همه رو تک میبافیم. از زنجیره اول قلاب رو وارد میکنم، حلقه نخو به داخل میکشم. بعد از اینکه اتصال رو انجام دادم یک دونه زنجیره میزنم. نکته مهمی که اینجا وجود داره اینه که ما باید از وسط زنجیره ها قلاب رو وارد کنیم. همینطور که توی ویدیو میبینید قلاب از بین زنجیره وارد میشه، از حلقه پشتی هم قلاب وارد میشه و نخ میگیریم. از اینجا به بعد دیگه میخوایم شروع کنیم به بافت دیواره کیفمون. خیلی مهمه که مثل همیشه پایه هاتون یک دست و یک اندازه باشه. بافتم رو تکمیل میکنم تا زمانی که برسم به قسمت اول بافت. من بافتم رو تکمیل کردم. تا اینجا ما باید 54 تا پایه کوتاه داشته باشین. با دستتون به شکل توی ویدیو مثل من پایه هاتون رو تنظیم کنید تا ما اینجا اولین رج رو از بافت بدن کیفمون داشته باشیم. میخوام ردیف دوم بدنه کیفم رو ببافم. از زیر زنجیره به این شکل شروع میکنم به بافت گندمی یا پای کوتاه. اینم اضافه کنم که من اول اتصالم رو زدم و بعد شروع کردم به بافت پای کوتاه یا گندمی ها.
خب من این قسمت رو بافتم، یک دونه زنجیره زدم و 13 تا پای کوتاه. دوباره یک سری علامت زدم، جاهایی که قرمز علامت زدم اونجا باید 2 تا پای کوتاه بافته بشه و جاهایی که علامت نداره یک دونه پای کوتاه ما باید ببافیم. خب من قسمت هلالی رو تکمیل کردم. الان دوباره 16 تا پای کوتاه می بافم. بعد از اینکه 16 تا پای کوتاه هم بافتم، دوباره میرسم به قسمت هلالی دوم و مثل قسمت اول علامت گذاری میکنم و قسمت هایی که قرمز هستش رو 2 تا پای کوتاه می بافم. بافتم و تکمیل کردم. قسمت دوم هلالی رو همطور که میبینید بافتم، اتصال زدم و یک دونه زنجیره زدم. تا اینجا ما 60 تا پای کوتاه داریم توی ردیف دوم. از اینجا به بعد بافتم و ادامه میدم تا به ارتفاع دلخواهم برسه. دقت کنید که دیگه از اینجا به بعد قرار نیستش که افزایش پایه داشته باشیم. خب دوستان تا اینجا من بافت بدنم رو تکمیل کردم. کلاً من 20 تا ردیف یا 20 تا رج پای کوتاه یا گندمی بافتم. شکل بدنه کیف ما تا اینجا به این صورت هستش. میخوام این قسمت رو کات کنم برای اینکه بتونم اتصالم رو تمیز در بیارم و نخم رو کور کنم. بعد از اینکه نخ رو کات کردیم با یه قلاب کوچیکتر از زیر زنجیره اول قلاب رو من وارد میکنم، نخ رو به سمت داخل میکشم، از زنجیره اولی که بافتیم دوباره قلاب وارد میشه، نخ به سمت داخل کشیده میشه و من نخ رو اینجا پنهان میکنم. مثل من اگر که دارید با مکرمه کار میکنید حتما انتهای نخ مکرمتون رو بسوزونید تا بچسبه به بدنه کیفتون و نختون باز نشه. ارتفاع کیف من حدوداً 23 سانت هستش و عرض کیف من تا اینجا حدوداً 33 سانت. خب من میخوام یک در واسه کیفم ببافم. 5 سانتی متر از نخ رو اضافه میذارم، نخ بزرگتر دور نخ کوچیکتر میپیچونم و یک دونه گره ایجاد میشه. بعد از اینکه گرم رو ایجاد کردم شروع میکنم به بافت 15 تا زنجیره. بعد از اینکه زنجیره هم تکمیل شد بافتم و برمیگردونم، نخو میندازم روی قلاب، از دومین گره پشتی که میبینم قلاب رو وارد میکنم و یک دونه پایه متوسط میبافم. پایه متوسط به این شکله که همه رو با هم دیگه یکی میکنیم. گره بعدی قلاب وارد میشه و یک دونه شلال میزنم. دوباره گره بعدی یک دونه پایه متوسط دیگه و گره بعدی یک دونه شلال ساده. تا انتهای این پترن رو تکرار میکنم. خب تا اینجا من بافتم و تکمیل کردم. همطور که میبینید آخرین زنجیره رو هم بافتم، یک دونه زنجیره خودم اضافه میکنم، بافتم و برمیگردونم، از اولین زنجیره‌ای که میبینم نخو میندازم روی قلاب و دوباره یک دونه پایه متوسط میبافم. از زیر زنجیره بافتم و تکمیل میکنم. زنجیره بعدی دوباره یک دونه شلال ساده. این پترن تا ارتفاع دلخواهی که خودتون دوست داشته باشید میتونید تکرارش کنید. من این پترن رو تا آخر به همین شکل ادامه میدم.
من بافتم و تکمیل کردم. 9 رج بافتم. پترنم به این شکل در میاد. بیایم با هم بشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و طرح من به این شکل در اومد. یک دونه زنجیره میزنم و دور تا دور کارم رو میبافم. از اولین زنجیره‌ای که میبینم یک دونه پایه کوتاه میبافم. لبه های پشتی بافتم و همطور که میبینید قلاب رو وارد میکنم و داخل هر کدومشون رو 2 تا پایه کوتاه میبافم. بافتم رو تکمیل میکنم. خب تا اینجا من بافتم رو تکمیل کردم. پایهام به این شکل در میاد. نکته مهمی که این قسمت وجود داره، شما گوشه ها رو باید 2 تا پایه کوتاه حتما بزنید. قسمت بعدی از زیر زنجیره ها قلاب وارد میکنیم و همه زنجیره ها فقط یک دونه پای کوتاه داخلش بافته میشه. دوباره این قسمت هم تا انتها به همین شکل ادامه پیدا میکنه. من سراسر بافتم و تکمیل کردم. همه رو پای کوتاه زدم. الان باید کارم رو دورگیری کنم. آخرین پای کوتاه هم میبافم چون این قسمت جای گوشه های کار ما هستش. بعد از اینکه پای کوتاهمون رو بافتیم باید شروع کنیم تمامی زنجیره ها رو شلال ساده بزنیم. قلاب رو وارد اولین زنجیره میکنم، نخ میگیرم و از زنجیره قبلی نخ رو رد میکنم. به جز یک ردیف همه ردیفامون رو ما شلال میزنیم، یعنی به عبارتی ما فقط 3 تا از ردیفامون رو شلال میزنیم و یک ردیف رو ساده نگه میداریم. بافتم تکمیل میکنم. خب اینجا من اومدم یک سری علامت گذاری انجام دادم همینطور که میبینید برای راحتی کارمون. نکته‌ای که وجود داره اینه که من از قسمتی که اتصالمو زدم به عنوان شروع کارم حساب میکنم. دقیقاً از جایی که اتصال زدم میشمارم. 1 2 3 4 5. پنجمی رو علامت میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دهمی رو علامت میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. هشتمی رو علامت میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8. هشتمی رو علامت میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دهمی رو علامت میزنم. 1 2 3 4. چهارمی رو علامت میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دهمی رو علامت میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی رو علامت میزنم و به این شکل کارم رو جمع میکنم.
برای بافت بند من از بافت معمولی استفاده می کنم. حدوداً 2 متر نخ رو انتخاب می کنم با کش کوچیک 3 تا نخ رو به هم وصل می کنم تا بتونم اونا رو ببافم. شما هر طرح و هر مدلی که دوست داشته باشین برای بند کیفتون میتونید استفاده کنید. خب تا اینجا بافت بند کیف من به این شکل شد. 2 تا سر بند کیفا رو به این شکل با نخ بستم تا باز نشه. الان میخوام با استفاده از بندایی که بافتم شروع کنم به قسمتایی که علامت زدم بند رو به شکل توی ویدیو وارد کنم و تا بتونم دهانه کیفم رو به شکلی که توی ویدیو هستش اون رو جمع کنم.
خب دوباره برمیگردیم به قسمت درب کیفمون. من شلاله رو تکمیل کردم. همونطور که بهتون گفتم فقط یه قسمت شلال نمیزنیم. ارتفاع کارم حدوداً 21 سانت و عرض کارم حدوداً 19 سانت هستش. یک دونه زنجیره میزنم. حالا میخوام درب کیف رو به خود کیف اتصال بزنم. از قسمت پشتی این کار رو میکنم. بندا رو باز میکنم تا کاملا دهانه کیفم آزاد بشه و شروع میکنم به بافت پای کوتاه برای اتصال درب کیفم. از قسمت پشتی این کار رو انجام بدید تا قسمت روی دربتون به سمت خودتون بیفته. قلاب رو از قسمت اولین زنجیره از داخل اون وارد میکنم. زنجیره که قبلا روی درب کیف زده بودم به سمت خودم میکشم و یک دونه زنجیره میزنم. بقیه پایه ها به صورت گندمی بافته میشه. قلاب از زیر زنجیره وارد میشه. لبه زیری زنجیره درب کیف رو میگیرم و یک دونه پای کوتاه میزنم. این کار رو تا انتها و تا زمانی که درب کاملا اتصال پیدا کنه به خود کیف ادامه میدم. خب من پای کوتاهمو تکمیل کردم. همونطور که میبینید تا انتها ادامه دادم و کاملا درب کیف روی خود کیف فیکس شده. نخو کات میکنم و اونو پشت باف پنهان میکنم و کارو کور میکنم. حالا میخوام واسه کیفمون بند ببافم. دوباره حدوداً 20 سانتی متر از نخو اضافه میذارم و شروع میکنم به بافت 141 زنجیره. بافتم تکمیل شد. زنجیره هامو همه رو زدم. الان میخوام بند کیفم رو تکمیل کنم. از زنجیره دوم از حلقه پشتی زنجیره رو برمیگردونم، قلاب رو وارد میکنم و یک دونه شلال ساده میزنم. تمامی حلقه های پشتی تو این رج اول به همین شکل بافته میشه. حتما دقت کنید که حلقه های پشتی رو ببافید. بافتم و تا آخرین حلقه تکمیل میکنم.
بافتم تکمیل شد. تا آخرین حلقه زنجیره پشتی رو بافتم به این شکل. یک دونه زنجیره میزنم. بافتم و میچرخونم. زنجیره اول که هیچی، از زنجیره دوم از لبه بالایش قلاب رو وارد میکنم و یک دونه شلال ساده میزنم. زنجیره بعدی رو هم همینطور بافتم و تا انتها ادامه میدم. من برای بافت این بند 4 ردیف به همین شکل میبافم. بافتم رو تکمیل میکنم. من 4 ردیف به همین شکل بافتم. شکل نهایی بافتم به این شکل در میاد. الان میخوام نخم رو کات کنم تا حلقه هامو روش سوار کنم و بتونم بند کیفم رو داشته باشم. احتیاج نیستش که دونه آخر رو زنجیره بزنید. نخ رو کات میکنم. نخ کوتاه‌تر رو از داخل زنجیره در میارم. خب دوستان هنرمندم، همطور که میبینید من بندا رو به کیفم اتصال زدم و بافت کیف من تا اینجا تموم میشه. شکل نهایی کیفمون به این صورت هستش. من که خودم واقعا خیلی دوستش دارم و به نظرم یکی از قشنگترین و کیوتترین کیفایی هستش که تا حالا خودم بافتم. امیدوارم شما هم این آموزش رو دوست داشته باشید. ابعاد کیف من حدوداً ارتفاعش 26 سانته در 25 سانت عرض کار. حتما این کوله رو ببافین و عکس کار قشنگتون رو به آدرس اینستاگرام من که این پایین براتون میذارم ارسال کنید. ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه من بودید.